دادگاه نویه ولایت برینسک روسیه یک شهروند تاجیکستان را بر اساس قسم دوم ماده 322 کودکس جنایتی این کشور در 4 مورد عبور غیر قانونی مرز روسیه گناهکار شناخت و به 1 سال محبس سکونتی محکوم کرد. مرکز مطبوعات دادستانی ولایت برینسک روز 25 مارس خبر داد که این مهاجر تاجیک در دادگاه عبور غیر قانونی مرز روسیه را پورا به گردن گرفت. او را ماه اکتبر سال 2021 مقامات مرزبانی فسب ولایت ولگاگراد دستگیر کرده بودند. دادستانی برینسک در شرح این پرونده گفت طور دادگاه معین کرد این نفر از سال 2016 تا 2021 هرچند میدانست که او را از حق ورود به روسیه محروم کردند، نام و نسب خود را در جمهوری تاجیکستان عوض کرده صاحب شناسنامه نو شد و با آن از گذرگاه‌های گوناگون مرزی وارد قلمرو روسیه شد. در سالهای آخر مقامات روسیه ده‌ها هزار مهاجر از جمله زادگان تاجیکستان را برای ویران کردن قانون‌های مهاجرت و همچنین با بهانه‌های اکثرا خرد با صورت بلند راندن ماشین یا سر وقت پرداخت نکردن پول برق یا تلفن برای خط سیاه وارد کرده از حق عبور مرز روسیه محروم می‌کردند. مهاجرت کاری در روسیه برای کشورهای مهاجرفرست چون تاجیکستان یک منبع اساسی تامین روزگار اکثر عائله‌ها به شمار می‌رود و در تاجیکستان برای خط سیاه روسیه افتادن و از حق سفر به مهاجرت محروم شدن هر نفر این به معنای از یک منبع اساسی تامین زندگیش محروم شدن دست کم یک خانواده ارزیابی می شود. مقامات روسیه مهاجران را به مهلت 3-5-10 سال و بعضا به مدت از این هم زیادتر از حق ورود به این کشور محروم می کردند. یک وقتها شماره شهروندان تاجیکستان که به چنین روی خطای سیاه افتاده از حق در آمدن به قلمرو روسیه را از دست داده بودند حتی از 300,000 نفر گذشته بود. طبیعی است که برخی آنها نمی توانستند چند سال طاقت کنند تا زمان زپریتشان به پایان برسد و شماره از این مهاجران ممنوع الورود نام نسب خود را عوض کرده شناسنامه نو می گرفتند و باز خود را به روسیه می زدند. ولی قانون‌های روسیه این کار را همچون عبور غیر قانونی مرز تعبیر می کند و برای آن جزا حتی حکم زندان را پیش بینی کردند. در سالهای آخر درباره با چنین جرم محکوم یا در بهترین حالت جریمه و اخراج شدن ده‌ها مهاجر تاجیک خبرها به دست